چگونه شخصیت مستقل داشته باشیم؟ استقلال شخصیت چیست؟ استقلال یکی از نیازهای انسان است. همه انسان‌ها به یک نوع به دنبال استقلال یافتن هستند. به این معنی که شخصی بتواند تصمیم گیرنده باشد، شیوه های زندگی خیش را خودش انتخاب کند، خودش تجربه کند، حتی اگر اشتباه هم کند از آن درس بگیرد و آن اشتباه را تکرار نکند. گرچه همه می دانند استقلال و مستقل بودن مطلق نیست، که انسان به آن سخت احتیاج دارد و دیگر به وابستگی احتیاج ندارد. وابستگی هم یکی از نیازهای انسان هاست که زندگی جمعی را تضمین می کند. ما اگر در بهترین شرایط استقلال داشته باشیم، در عین حال وابسته هستیم. یعنی استقلال و وابستگی با هم گره خورده است. استقلال نیاز است، در همه آدم ها وجود دارد، اما یک احتیاج مطلق نیست. ما هر قدر به دنبال استقلال شخصی باشیم، باز هم وابسته ایم. اگر بگوییم همه تمایل و استقلال دارند، معنایش این نیست که وابستگی به خانواده و مردم ندارد و یا با استقلال خودمان از همه قطع کنیم. این راه درستش نیست، اما باید آنقدر وابسته نباشیم که ما را درمانده شویم. اگر چنین باشد، سردرگم بودن است. این که نمیدانیم دقیقاً چی باید بکنیم و یا چی کار انجام دهیم و یا آیا توانایی کافی برای انجام کار مورد نظر خود داریم یا خیر. به این مشکل راهکارهایی هست که باید بیاموزیم تا مشکل خود را رفع کنیم. اگر با آن برسیم، به اعتماد به نفس خود رسیده ایم. چی رفتارهای باعث می شود که یک شخص مستقل نباشد؟ اگر خواست داریم با آن نرسیم، خوشی‌ها و خوشبختی‌ها کاهش پیدا می‌کند. چی در خانواده و یا جای کار. فکر کنیم اگر مستقل بودیم به این خوشی‌ها و خوشبختی می‌رسیم. این خواست برآورده می‌شود که مستقل باشیم. اعتماد به نفس ما کم می‌شود اگر نتوانیم مستقل باشیم. به خواست خود نمی‌رسیم و از آن دور می‌شویم. چرا برخی انسان‌ها در زندگی مشترک خود احساس استقلال ندارند یا فکر می‌کنند یک چیزی در زندگیشان کم است؟ علت آن چیست؟ هر انسان در زندگی تجربه‌های خود را دارد، موفق یا ناموفق، که در زندگی شخصیشان یا زندگی اجتماعیشان چقدر استقلال شخصی را تجربه کرده‌اند. اگر به این شناخت رسیده باشند و تصمیم گیری درست در انتخاب همسرهایشان رول مهم دارد. برای استقلال شخصی خود تصمیم گیری هایشان خیلی مهم است. اگر افراد به این استقلال شخصی را نداشته باشند، وابسته هم. توجه زیادتر به دیگران است نسبت به خودشان. بعضی هم حتی خود را قبول ندارند. دائم دنبال کسانی هستند که تا به جای آنها تصمیم بگیرند، مسئولیت ها را از گردن خود دور سازند و یا مسئولیت پذیر نباشند. حتی گاهی برای امور ساده هم انتخاب را از دست دیگران می‌دهند. این کسانی هستند که در زندگی مشترکشان ناموفقند، اما باید دانست برای رسیدن استقلال شخصی راههایی که از آنها استفاده درست کرد، مثل کتاب‌هایی که مفید برای رشد شخصی موجود است و یا تجربات افراد موفق که می‌توان از آنها استفاده کرد و از مشوره‌های افراد مثبت اندیش و کسانی که دارای افکار مثبت است استفاده کنید و هم در هر بخش زندگی خود، تا بتوانیم قدم به قدم، گام به گام به رشد و استقلال شخصی خود برسیم. اینجاست که برای رفع این مشکل چی باید بکنیم؟ تنها تصمیم گیری است. اگر تصمیم درست بگیریم، موفق و شجاع می شویم که یا شجاعت ما را بالا می برد. اینجاست متوجه می شویم که اعتماد به نفس چند برابر می شود. گرچه به اینجا رسیدن کار آسان نیست، با مشکلات زیاد مواجه خواهد شد، اما هیچگاه مایوس و ناامید نمی شود تا زمانی که به استقلال شخصی برسد و از استرس شان کم شود، حس عاطفی و خوشبختی شان افزایش پیدا کند تا به تصمیمات بیشتر شخصی خود موفق شوند. حس استقلال شخصی، حس آزادی در تمام بخش‌های زندگی پیدا می‌کند. حتی بالای استقلال مالی تاثیر خاص خود را دارد و تحت کنترل فرد قرار می‌گیرد.
مسئولیت پذیری را قبول می کند، وابستگی ها را کمتر می سازد و کمتر به دیگران تکیه می کند. مجبور نیستند که از نداشتن استقلال شخصی خود ناراحت باشند. داشتن یک ذهن مستقل آزاد و این قابلیت ها تاثیرات زیاد را پیدا می کند که از ذهن خود به خوبی استفاده کنند و درست از آن استفاده نموده استعدادهای خود را کشف کنند، به تجارب خود اقدام کنند، به هر موضوعی با دید باز نگاه کنند و همه امور زندگی و روابط خود را درست تحت کنترل خود داشته باشند. اینجاست که دید فرد وسیع‌تر شده ارزشمندی خود را پیدا می‌کند. اینجاست که عزت نفس را افزایش داده، اعتماد به نفس را قوی‌تر ساخته و موفقیت‌های شخصی خود می‌رسد. دوستان عزیز، همه شما موفق باشین، خوشبخت باشین، به هر آرزویی دارین خداوند برسانید. موفق باشین. باز هم اگر این ویدیو را دوست داشتین لایک و سابسکرایب کنین. ممنون شما عزیزان. خدا نگهدار.